Everyone listen, it's my birthday. خب به انم. سلام علیکم آقا، امروز تولدمه. امروز 17 خرداده و فکر کنم شما این ویدیو رو قراره 21 خرداد ببینین. نمیدونم، دوشنبه هفته بعدی این هفته ویدیو داشتیم. anyways امروز تولدمه و گفتم که بیایم بشینیم اینجا یه خورده با هم دیگه چیل کنیم و یه خورده با هم دیگه صحبت کنیم. واسه این ویدیو اصلا هیچ متنی ننوشتم و صرفاً قراره همینجوری صحبت کنیم، میدونین، صمیمی، نزدیک. و میدونین چیه؟ تولد و کیکش. کیک نخریدم. راستش همیشه دارم میخواست واسه تولدم خودم کیک بپزم، ولی میدونین چیه؟ کیک سخته. من کیک پختم. نگاه چه قشنگه، تازه توت فرنگی و سس شکلاتم داره. دیگه چی میخوای؟ 18 سالگی واسه من از همون بچگی ها مثل اکثریتتون یه سن مقدسی بود. سنی که با رسیدن بهش نمیدونم دیگه محدودیت ها تعطیله، ما بزرگ میشیم، آدم بزرگه ما اینا. و من با 3 تا از دوستامم قرار گذاشته بودیم که بیاین وقتی 18 سالمون شد بریم فلان کارو بکنیم. و راستش این یه خورده غم انگیزه و یه خورده مود بدی بهم میده امروز که اوکی الان من 18 سالم شده، 18 سال رو تموم کردم، ولی دوستان سنشون روی همون 12-13 سالگی استوب کرده و دیگه نمیتونن که اون زندگی رو داشته باشن که دلشون میخواد و دیگه نمیتونن واسه یه اهدافشون تلاش کنن. anyways I don't want to cry but yeah من قراره به اندازه یکشون از این زندگی لذت ببرم و قراره به اهداف یکشون برسم و این رو بهشون همینجا جلوی دوربین قول میدم، مثل همین 6 سال پیش. اوکی؟ so بیاین یه آرزو کنیم و شمعمون رو فوت کنیم. راستش رو بخواین احساس میکردم که وقتی 18 سالم شد یه خورده عاقل‌تر میشم، یه خورده بالغ‌تر. میدونین وقتی که بچه بودیم دیدین به بزرگتر نگاه میکردیم میگفتیم واو این چقدر عاقله، چقدر بزرگه. احساس میکردم که اونجوری میشم، ولی احساس میکنم توی همون 15-16 سالگی استوب زدم و دیگه هیچ رشدی نداشتم. anyways نمیدونم آیا اون وایب 18 سالگی رو میدم یا نه. توی چند اول یکی بهم گفته بود بهت میخورد 26-24 سالت باشه. دامنی؟ anyways 18 سالگی، سال جدید، اهداف جدید. من قراره که امسال دیگه بهتره کنم. امسال قراره کنکورمو بدم تموم شه. امسال مدرسه‌مو که 12 فاکینگ سال وقتمو توش هدر دادم و این احساس رو به آدم میداد که هیچ وقت قرار نیست تموم بشه رو تموم کردم. هر کاری رو میتونم انجام بدم. امسال قراره فاکینگ کنکورمو بدم. امسال قراره گواهینامه‌مو بگیرم. امسال قراره که چنلم رو مانیتایز بکنم. چنل اولم رو، این چنل رو فکر کنم 1000 تایی باید بکنیم. anyways همیشه باید واسه خودتون اهداف جدید برسین، حتی اگه توی ددلاینش بهش نرسیدین واسهش تلاش کنین. نمیدونین این تلاش کردن واسه اهداف جدید چقدر به آدم حال میده و یکی از چیزایی که منو از دپرسیشن نجاتم داد همین بود. همین که شما یه هدفی داشته باشین، هدفی که دلتون بخواد بهش برسید، نه مثلا این که هدف مادر پسندانه، پدر پسند، نه اینا رو ول کنیم بره. هدفی که خودتون باهاش حالتون خوبه. مثلا به موسیقی علاقه دارین، هدفتون رو این بذارین که من یاد بگیرم این ساز مورد علاقم رو بزنم، یا اگه دارین میزنینش هدفتون این باشه که توش بهتر بشین. برین سراغ کاری که کاری میکنه آدرنالین همینجوری توی مغزتون ترشح گلگله کنه. نمیدونم میتونم منظورم رو برسونم یا نه. همین 1-2 ماه پیش یکی از دوستام مهاجرت کرد و واسه همیشه رفت کانادا و این دوستم صمیمی‌ترین دوست من بود. میدونین سال 10 هم یعنی 2 سال پیشم 2 تا از دوستان باز مهاجرت کردن رفتن ترکیه، ولی اون موقع اینجوری بدن که واو بچه واسهتون جدا خوشحالم، برید موفق باشین. ولی وقتی که این دوستم مهاجرت کرد ناراحت هم بودم، اینجوری بودم که یعنی جدا قرار نیست که ببینمت و
میدونین انگار یکی که ازت جدا میشه و میره، همچین احساسی به آدم دست میده و یه خورده غمگینه. میدونین اون اگه الان مثلا اینجا بود روم کر میریخت، داره اذیت هم میکرد، وای من خوب نمیکرد، پدرمو در میآورد، ولی خب ترجیح میدادم که اینجا باشه. میدونم این ویدیو رو میبینید دراز بی خاصیت، ولی ببین خاک تو سرت که منو نبردی. این همه بهت گفتم یه خورده اضافه بار بگیر، منم بذار توی چمدونت ببر. نمیخوام بزنم زیر گریه تو این ویدیو، ولی میاد لامصب، میدونی؟ نه نمیاد خالی بستم. ولی میدونی چی؟ امروز قراره بهم خوش بگذره. آره اصلا اهمیتی نمیدم که تو دراز بی خاصیت توی کانادا داری عشق و حالتو میکنی و اصلا اهمیت نمیدم به اینکه اون دوتا اسکل خر دارن توی ترکیه، ولی اون بدبختا دارن درس میخونن. ولی هی قربونتون بشم، شما کارتون رو بکنین، اصلا بهتون اهمیت نمیدم. دروغ میگم، دلم واسه شما هم تنگ شده. اصلا هم به اون اهمیت نمیدیم و اصلا هم به این اهمیت نمیدیم که دوستایی که الان توی ایرانن هر کدوم دارن به کنکور رو نمیدونم امتحانا و اینا سرشون گرمه و ما اینجا تنها گیر افتادیم و خودم هم قراره امروز بشینم واسه کنکور بخونم. درد واقعی اینه، اوکی؟ درد واقعی این نیست که دوستان پیشم نیستن، درد واقعی اینه که توی روز تولدم باید بشینم واسه کنکور بخونم. ولی میدونی چیه؟ امروز قراره کتاب بخونم، امروز قراره ویدیو بگیرم، امروز قراره ویدیوهامو ادیت کنم و قراره کارهایی رو انجام بدم که دوست دارم و قراره بهم خوش بگذره. راستش نمیدونم دیگه میتونم چی بگم، ولی 18 سالگی خفنه بچه ها، همون جوری که توی بچگیمون فکر میکردیم خفنه. ما صرفا چون بزرگ میشیم دلمون چیزای بیشتری میخواد و به خاطر همون احساس میکنیم که خفن نیست. خب ببین من الان 18 سالمه، میتونم خودم برم واسه دانشگاه ثبت نام کنم، میتونم برم سیم کارتم و کارت اعتباریم به اسم خودم باشه و دیگه هر سری که میخوام کتابی یا چیزی سفارش بدم آویزون مامانم نباشم که مامانم بگه پدسگ این همه کتاب میخری همه‌شو میخونی. میتونم این کارو بکنم و به صورت نامحدود، البته با محدودیت حساب بانکیم، برم کتاب بخرم. میتونم برم توی دوره‌های آنلاین بدون اینکه لازم باشه اسم والد یا کد ملی و اینجور چیزا رو بزنم شرکت کنم. میتونم تنهایی پاشم برم اونور. این واسه من کاربرد نداره چون من آلردی چسبیدم به خونه، ولی آدم میتونه این کارا رو انجام بده. میتونی بری تیکت هواپیما بخری، میتونی بری تیکت اتوبوس بخری بدون اینکه بگن اوه تو زیر سن قانونی هستی. میدونی چی میگم؟ تمام سنمون رو بالای سن قانونی میذاریم توی سوشال مدیا، از این لحاظ محدودیت نداریم. ولی اگه شما توی محیط باشین که این محدودیت رو روتون باشه، اینو احساس میکنین که واقعا 18 سالگی سن خاصیه و شما به همه چیزایی که توی بچگی میخواستیم میرسین توی این سن. منتها نکته اینه که به چیزایی که الان میخوایم نمیرسیم و همین باعث میشه فکر کنیم که سن خفنی نیست و یه خورده منو دل سرد میکنه. اینکه 18 سالم شده بعد هنوز درآمد و کار و اینا نداری، خاک تو سرت برینه. آره دیگه همینا. خیلی ممنون از اینکه تا اینجا ویدیو همراه هم بودین. واقعا فکرشم نمیکردم تا الان بشینی ببینی عزیزم. الان اگه داری اینجا رو میبینی واقعا صبر ایوب داری. همین فقط میخواستم روز تولدم بشینم یه کوچولو با شما هم صحبت کنم، چون الان دیگه یه سال بیشتره که کنار همین توی چنل اول، ولی هر حال یه رفت و آمدی هست دیگه تایی جان، یه رفت و آمدی بینمون هست. همین. خیلی ممنون از اینکه تا اینجا ویدیو همراه هم بودی. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.